در تاجیکستان رسما محدودیت نیروی برق جاری شد. کاپیتان منتخب فوتبالی تاجیکستان به تیم ازبکستانی پیوست. مشاوری مولانا عبدالحمید مدزله در زاهدان ایران بازداشت شد. جو بایدن به دادن هواپیماهای جنگی به اوکراین راضی نشد. شرکت برق تاجیک اعلان کرد که از 1 فوریه در سراسر جمهوری محدودیت انتقال نیروی برق جاری خواهد شد. تقریباً 2 هفته باز مردم از کمبود گرمی و روشنایی شکایت دارند. مسئولان برق تاجیک روز 31 ینور در اعلامیه گفتند تصمیم به افزایش طلبات به برق و صرف زیادی آب آبانبارها ربط دارد. با گفته آنها در ماه ینور حجم خراجات آب از آبانبار نیروگاه نورک افزایش یافت. در اعلامیه وضع پیش آمده تشویش‌آور ارزیابی شده است. در اعلامیه گفته شده است که در صورت نااندیشیدن چاره‌های علاوه‌ای در اول ماه مارس نارسایی نیروی برق شدت خواهد گرفت. اطلاعی که سنجیدن و تصدیقش توسط منابع مستقل امکان پذیر نیست. هر سال در ایام تیر ماه زمستان در تاجیکستان محدودیت برق جاری می شود. مقامات همیشه آن را به تعمیر خطهای برق و کمی آب در رودخانه‌ها ربط می دهند. وزیر انرژتیک تاجیکستان روز 30 ینور گفت سال گذشته در کشور برق زیاد استحصال شد. علاوه بر این کشور برای صادرات برق به افغانستان سازشنامه نو امضا کرد. فوتبال بازی شناخته تاجیک کاپیتان تیم ملی فوتبال تاجیکستان بازیگر دسته استقلال دوشنبه اهتم نظرف به تیم اندیجان ازبکستان گذشت. اکنون اهتم نظرف فعالیت فوتبالی خود را در چمپیونات ازبکستان ادامه می‌دهد. با اطلاع دفتر مطبوعاتی باشگاه اندیجان صبح امروز 31 ینور نظرف به اردوگاه باشگاه فوتبال اندیجان رفته است. گفته می شود نظرف زیر شرطنامه 2 ساله امضا خواهد گذاشت. مورد به ذکر است که نظرف از بازیگران سرشناس فوتبال تاجیک است که سر از سال 2013 در هیئت استقلال بازی می کرد. او فعالیت حرفه‌ایش را از تیم برقچی دوشنبه آغاز کرده در هیئت منتخب جوانان کشور نیز بازی کرده است. بنابر داده‌های آخرین پورتال مشهوری ورزشی آلمان transfermarkt.de ارزش تخمینی بازیگر 175,000 یورو بهاگذاری شده بود. مولوی عبدالحمید مرادزیهی یکی از مشاوران مولانا عبدالحمید اسماعیلزیهی امام مسجد مکی در شهر زاهدان ایران از جانب مقامات امنیتی ایران بازداشت شد. بنا به اطلاع رسانه‌های ایرانی دیروز 30 ینور مرادزیهی را در شهر زاهدان بازداشت کردند. گفته می شود بازداشت مولوی عبدالحمید مرادزیهی با حکم دادگاه روحانیت صورت گرفته است. مقامات ایرانی او را به همکاری با افراد و رسانه‌های بیگانه تحریف و تشویش افکار عمومی متهم می کنند. اما رسانه‌های مستقل و مربوط به ایرانیان خارج نشین می گویند که بازداشت وی هدفهای سیاسی را در پی دارد و نیروهای امنیتی سوار 4 ماشین در زاهدان پیش راهی او را گرفته پس از بازداشت مرادزیهی را به مکانی نامعلوم انتقال دادند. باید گفت طی چند ماه اخیر شهر زاهدان مرکز استان سیستان و بلوچستان ایران که اکثر ساکنان آن از اهل سنت هستند ناآرام است. ساکنان این شهر از یک سو به دلیل ناراضی بودن از سیاست‌های جمهوری اسلامی و از سوی دیگر محرومیت‌های زیادی که دارند هر هفته به صورت گروهی نمایش‌های اعتراض‌های خود را به نمایش می‌گذارند. از زمان آغاز اعتراض‌های آخر ایران که حدود 4 ماه پیش با مرگ خانم مهسا امینی شروع شد، اهل سنت ایران در زاهدان نیز اظهار نارضایی از حکومت می‌کنند. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا روز 30 ینور گفت واشنگتن به اوکراین هواپیماهای جنگی F-16 نمی‌دهد. از سوی دیگر رهبران اروپایی گفتند هرچند اوکراین تاکنون به طور رسمی از متحدان خود نخواسته است که هواپیماهای پیشرفته جنگی در اختیارش بگذارند، از احتمال دور نیست که فرانسه هواپیماهای جنگی به اوکراین بدهد. در حال حاضر در اوکراین جنگ به شدت ادامه دارد و نیروهای روسیه تلاش می‌کنند دایره منطقه‌های زیر تصرف خود را در دونتسک گسترش دهند. دنیس پوشیلین رهبر دست نشانده مسکو در دونتسک روز دوشنبه ادعا کرد که نیروهای روس تا نزدیکی شهر استراتژی ووگلدار در جنوب و غرب شهر دونتسک پیشروی کردند.
бар асоси гузориши хабаргузориҳои русӣ, воҳидҳои низомӣ мавзеъҳои худро дар бахши шарқии Вугледар мустаҳкам карданд ва ҳамчунин дар атрофи шаҳр низ ба пешравӣ идома медиҳанд. Киев тасдиқ мекунад, ки ҷанги сахте дар он минтақа идома дорад, аммо иддаои пешравиҳои Русияро рад мекунад. Владимир Зеленский, раис ҷумҳури Украина, шаби якшанбе гуфт, барои душман ҷони сарбозонаш аҳамияте надорад ва бо вуҷуди талафоти ниҳоят зиёд ба ҳамлаҳои худ идома медиҳад. амрико, олмон ва кишварҳои дигар ҳафтаҳои охир ба фиристодани силоҳҳои бештар ба Украина, аз ҷумла танкҳои пешрафта мувофиқат карданд. дар ҳоле ки захираҳои силоҳи Украина ба шиддат коҳиш ёфтааст, Фаронса ва Австралия рӯзи душанбе қарордодеро ба ҳадафи тавлиди гулӯлаҳои 155 миллиметрӣ барои нерӯҳои Киев эълон карданд. аз тарафи дигар, Йенс Столтенберг, дабири кулли НАТО дар Сеул, аз Кореяи Ҷанубӣ хост, то ҳимояти низомии худро аз Украина афзоиш диҳад.